میدونی من تأسفم از اینه که ما در همین دنیای مجازی یهو چشم و گوش بسته پیرو یک سری فرهنگ‌های خارجی میشیم، مثل همین تتو خالکوبی اونجا. آقا دیگه خالو هر جایی نکوب. من نمیگم اصلا نکوب، بکوب. حالا یه گل سپر یه جای خاص بکوب مثلا، مشکل. آخه میره خالکوبی میکنه، خالو کوبیده اینجا. آدم نگاه میکنه یاد این قصابی ها میفته که گوشت آویزون کردن، مهر بهداشت رو دنبه گوسفنده. حال آدم به هم میخوره. آی دختر دل دیوونمو کشوندی تو دشت و بیا. کوچولوها نمیدونن که قدیما عاشق دختر چوپون میشدن، اما الان عاشق پلنگ میشن. چقدر تزریق کردی بوتاکسو داره میریزه. به خودت رحم نمی کنی، به خودت رحم کن.